بانک جهانی با تصدیق برنامه کمک 134 میلیون دلاری برای استواری شرکت برق تاجیک گفته است نرخ برق در تاجیکستان باید بالا برده شود وگرنه شرکت از نگاه مالی استوار نخواهد بود. حکومت تاجیکستان این پیشنهاد بانک را قبول کرده است و تا سال 2025 قرار است تدریجاً نرخ نیروی برق افزایش یابد. همکارم میرزا نبی خالقزاد با آموزش این موضوع مشغول بود و حالا در استودیو با ما قرار دارند. میرزا نبی سلام. نخست بگوید که سبب اصلی تا سال 2025 پیاپی بالا رفتن نرخ برق در چی است؟ بله، سبب اصلی به آن گره میخورد که بانک جهانی به تاجیکستان توصیه داده است که نرخ برق را بالا برد و ظاهراً برنامه نوی یاری مالی 134 میلیون دلاری را به برق تاجیک با شرط رضایت حکومت در بالا بردن نرخ نیروی برق تصدیق کرده است. در گزارش بانک جهانی گفته می شود که حکومت تاجیکستان تا سال 2025 تدریجاً نرخ برق را بالا می برد تا سال 2021 هر سال به قدر 15% و سال 2022 تا 2025 باشد 8%. عین زمان نرخ نیروی برق برای اهالی بیش از 22 درم است. اگر حکومت بنابر گفته بانک جهانی ارزش برق را گران کند، سال 2025 نرخ هر کیلووات ساعت نیروی برق حدود 35 درم ارزش خواهد داشت. اما کارشناس تاجیک میرزا شریف اسلامی جینوف متخصص ساحه انرژی که تجربه طولانی مدیریت در شرکت‌های بزرگ را داشت میگوید پیشنهاد بالا بردن نرخ نیروی برق درست نیست. و فکر ما متخصص‌ها حاضر نرخ همین سطحی نرخی که پارسال معین کردگی بودن همین یک دو سه سال تا یک برقرار شدن پیشرفت اقتصادیات پیشرفتنش چی کردنش نگاه داشتن در کار. میرزا نبی، آیا معلوم است که در صورت بالا رفتن نرخ برق روی زندگی مردم خصوصا قشر نادار چی تاثیر میگذارد؟ آیا تشبثکاران چنین پیشنهاد در این باره هم اندیشه کردند؟ ببینید، بانک جهانی نیز در گزارش خود اعتراف کرده است که در صورت پیاپی گران شدن نرخ نیروی برق تا سال 2024 حدود 58,000 نفر در تاجیکستان زیر خط فقر قرار خواهند گرفت. بانک جهانی به خاطر پیشگیری از چنین تاثیر منفی پیشنهاد دارد حکومت به خانواده‌های نادار کمک مالیوی رساند تا گرانی نرخ برق جبران شود. یعنی گران کردن نرخ راه حل است میرزا نبی؟ ببینید، کارشناسان نظری دیگر دارند. آنها میگویند حسابداری برق تاجیک شفاف نیست و نمیشود بر پای آن نرخ برق را ارزان حساب کرد. آناتولی کلاسنیچنکو، یک کارمند بخش انرژی که سالهای طولانی در تاجیکستان کار کرده است، میگوید مشکل ساحه برق در تاجیکستان بیشتر در انتقال و تقسیم آن است که حدود 30% خراجات نیروی برق به آن راست میآید. هنگام انتقال میزان تلفات زیاد است، دزدی هم کم نیست. تشکر میرزا نبی برای صحبت. تشکر.